زوزه های رسوایی گماشتگان ولایت فقیه در عراق، واکنش ننگین نوری مالکی در قبال حضور رئیس کمیسیون حقوق بشر پارلمان عراق در پارلمان اروپا، نماینده لیست انتخاباتی نوری مالکی: پارلمان باید از رئیس کمیسیون حقوق بشر سلیم الجبوری هنگامی که از اتحادیه اروپا برمیگردد تحقیق نماید، زیرا اطلاعات زیانبخش برای دولت عراق نقل میکند. الجبوری باید خودش را به دادگاه به خاطر جنایت‌هایی که از طرف قوه قضاییه عراق به آنها متهم است تسلیم نماید. مجاهدین خلق نمایندگان عراق را به اتحادیه اروپا وارد می‌کنند تا به شهرت عراق زیان برسانند. سومری نیوز متعلق به پسر نوری مالکی. نوری مالکی از طریق یک نماینده از لیست انتخاباتیش در از سومری نیوز که متعلق به پسر مالکی است، به موضع‌گیری فضاحت‌باری علیه حضور و سخنرانی رئیس کمیسیون حقوق بشر پارلمان عراق در پارلمان اروپا مبادرت کرده که نه تنها ترس و وحشت مالکی را از رسوایی جنایات سرکوبگرانه‌اش به نمایش می‌گذارد، بلکه خود سند واضحی از عملکرد سرکوبگرانه وی حتی در قبال نمایندگان پارلمان عراق است و نشان می‌دهد که مالکی دستگاه قضایی عراق را به آلت دست یک دیکتاتور جنایتکار برای تهدید و ارعاب مخالفانش تبدیل کرده است. به بخشای از واکنش حکومت مالکی در قبال رئیس کمیسیون حقوق بشر عراق توجه فرمایید که خود بی نیاز از هر گونه توضیح است. از سومری نیوز 20 فوریه 2014. علی اشلاح نماینده دولت قانون لیست مالکی امروز پنجشنبه از پارلمان خواهان تحقیق از نماینده سلیم الجبوری هنگامی که از اتحادیه اروپا برگردد شد. اشلا اضافه کرد عراقیانی که به بروکسل پایتخت بلژیک برای بحث درباره پرونده حقوق بشر عراق رفتند، همه آنها متهم به تروریسم یا تحریک به خشونت هستند. اشلا در گفتگو با اسومری نیوز گفت پارلمان باید از رئیس کمیسیون حقوق بشر پارلمان سلیم الجبوری هنگامی که از اتحادیه اروپا برمیگردد به خاطر اطلاعات گمراه کننده و زیان بخش برای دولت عراق که آنها را هر بار که به آنجا می رود نقل می کند تحقیق نماید، و اضافه کرد که الجبوری باید خودش را به دادگاه به خاطر جنایت هایی که به آنها از طرف قوه قضاییه عراق متهم است تسلیم نماید. اشلا کسانی را که به بروکسل رفتند، همه آنها مخصوصا افراد اعلام شده از پارلمانترها و رافع الرفاعی را متهم به تروریسم یا تحریک به خشونت و قتل به حساب آورد و اشاره کرد که مجاهدین خلق وجدانها را می خرند و برخی از نمایندگان عراق را به اتحادیه اروپا وارد می کنند تا به شهرت عراق زیان برسانند. همچنان که در گذشته در مورد عدنان عبدالهیمی و طارق الهاشمی اتفاق افتاد. در پاسخ به آنچه که یکی از روزنامه‌ها در مورد توصیف دولت عراق به دیکتاتور از طرف نایب رئیس پارلمان اروپا آلخو ویدال کوادراس نوشته بود، اشلا گفت نایب رئیس پارلمان اروپا امکان ندارد که چنین صحبتی بکند و تاکید کرد که وزیر خارجه اتحادیه اروپا کاترین اشتون از عراق حمایت می‌کند. یک روزنامه عربی که امروز منتشر شد بیانیه‌ای را که گمان می‌رود منصوب به نایب رئیس پارلمان اروپا آلخو ویدال کوادراس باشد منتشر کرده بود که در آن بیانیه می‌گوید بعد از 8 سال در دورنج زمان مناسب برای پایان دادن به دیکتاتوری مالکی فرا رسیده است. و این هم غیظ و کین حکومت مالکی از زبان وزارت حقوق بشر در نقش وزارت سرکوب و خفقان. دعوت به عمل آمده از سوی استران استیونسون، عضو کمیسیون امور خارجه پارلمان اتحادیه اروپا، از تعدادی از شخصیت‌های به اصطلاح کمیته‌های جنبش مردمی و آقای سلیم الجبوری رئیس کمیسیون حقوق بشر پارلمان و بعضی از اعضای پارلمان عراق، از فراکسیون متحدون بدون دعوت کردن از هیچ نماینده از دولت برای سفر به بروکسل پایتخت بلژیک و مطلع کردن جامعه بین‌المللی از وضعیت حقوق بشر در عراق، به وضوح تأکیدی است بر مواضع تندروانه و شناخته شده در قبال دولت منتخب عراق و امیدهای مردم عراق و مبارزه طولانی مدت آنها علیه دیکتاتوری. این موضع‌گیری در کادر مجموعه‌ای از موضع‌گیری‌هایی است که نشان دهنده دخالت آشکار و برداشت اشتباه
از آنچه که عراق بر اثر تروریسم در معرض آن بوده است میباشد. اقدامات استیونسون که به حمایت از مواضع سازمان تروریستی خلق شناخته شده است، تصویری منفی از پارلمان اتحادیه اروپا را منعکس می‌کند. کما اینکه این دعوت تفاوت زیادی با دعوت از طارق الهاشمی جنایتکار که آن را نیز سازمان تروریستی خلق ترتیب داد و بر عهده گرفت ندارد. دولت عراق با هیئت اتحادیه اروپا در بغداد برخورد مثبتی می‌کند و در مسائل مختلف با آن ارتباط دارد. لذا از این هیئت انتظار داریم که علت این دخالت‌های آشکار از سوی استیونسون را که تبدیل به نماینده سازمان تروریستی خلق شده است و نه عضو پارلمان اتحادیه اروپا برای ما توضیح بدهد.